آن شرلی با موهای قرمز. آنه، تکرار غریبانه روزهایت چگونه گذشت وقتی روشنی چشمهایت در پشت پرده های مه‌آلود اندوه پنهان بود. با من بگو از لحظه های مبهم کودکیت، از تنهایی معصومانه دستهایت. آیا میدانی که در هجوم دردها و غمهایت و در گیر و دار ملال‌آور دوران زندگیت حقیقت زلالی دریاچه نقره‌ای نهفته بود؟ آنه، اکنون آمدم تا دستهایت را به پنجه طلای خورشید دوستی بسپاری، در آبی بیکران مهربانی ها به پرواز درآی. و اینک آن شکفتن و سبز شدن در انتظار توست، در انتظار تو. مدرسه یک شنبه ها. سرپرست گویندگان نصرالله مدغالچی. بله بفرمایید. به نظرم امروز یه جور دیگه یانه. به خاطر اینا لباسای جدید منن. نه فردا روز یک شنبه است. تو این چند روزه یواشکی میرفتی تو اتاق و در رو خودت میبستی و مشغول کار میشدی. من از پشت در صدای چرخ خیاطی رو میشنیدم. خب میخواستم غافلگیرت کنم، فکر نمیکردم تو خبر داشته باشی. ماریلو خیلی خیلی ممنون. ببینم از اینا خوشت میاد؟ چرا چیزی نمیگی؟ به خودم میقبولونم که خوشم میاد. خیلی بامزه است. باید به خودت بقبولونی، اما من میدونم که میخوای ازشون ایراد بگیری. گرچه نمیدونم چه ایرادی، چون اینا رو با جدیدترین پارچه‌های مناسب بچه‌ها دوختم. آره درست. خب پس چرا این قیافه رو به خودت گرفتی؟ آخه اونا اصلا قشنگ نیستن. قشنگ نیستن؟ من نمیدونم قشنگ به چی میگن و قشنگ چجوری باید باشه. البته باید بگم من اصولا از رنگ و خودآرایی خوشم نمیاد، بنابراین تو هم نباید انتظار زیادی داشته باشی. لطفا خوب نگاه کن. اینا لباسای ساده و راحتی هستن. تو باید اونا رو بپوشی، چه به نظرت قشنگ باشن چه زشت. چون امسال لباسات فقط اینا هستن. اینا برای مدرسه لباسای مناسبی هن. لباس ساتن فقط یک شنبه که میری کلیسا بپوش و توی مدرسه یک شنبه. امیدوارم حواستو خوب جمع کنی که زود کثیف نشن و همینطور مواظب باش پاره نشن. انتظار داشتم از این لباسا خیلی خوشت بیاد و ازم تشکر کنی. اصلا تو بهتره همون لباس پرپری تنت باشه. معلومه که ازت ممنونم ماریلا، اما بیشتر خوشحال می شدم اگه لااقل یکی از اونا رو با آستین پفی و یقه توری می دوختی. آخه آستین پفی با یقه توری رو همه بچه‌ها دوست دارن. من فکر میکنم تو همچین لباسی با آستینای پفی حتی منم میتونم جالب به نظر بیام. تو باید از اینکه جالب به نظر بیای و صرف نظر کنی. من به اندازه کافی پارچه نداشتم که بتونم آستیناشو پفی کنم و یقه‌شم توری. در ضمن فکر میکنم که با آستین پفی و یقه توری آدم خیلی مسخره است.
یه دختر کوچولو با لباس ساده دوست داشتنی تر و باوقارتره. من دوست دارم همین لباس پرپری رو بپوشم، نه این تازه رو. من عاشق اینم که به نظر مسخره بیام مثل بقیه. حرفات واقعا شرم‌آوره آنه. لطفاً دختر خوبی باش و لباساتو مرتب توی کمد آویزون کن و هر وقت کارت تموم شد خودتو برای رفتن به کلیسا آماده کن. چشم. حتما اونجا ازت سوالایی میکنن و منم میخوام تو به اون سوالا جواب بدی. خواهش میکنم دفترتو دیگه خط خطی نکن. تو به اندازه کافی بزرگ شدی که بفهمی اولین برخورد آدما چقدر تأثیر میذاره و چقدر مهمه. من کم عقل بگو همش فکر میکردم داره لباس سفیدی با آستینای پفی و یقه توری میدوزه. من تو شب تو خوابم دیدم، اما باید اعتراف کنم اصلا انتظار همچین چیزی رو نداشتم. چرا باید آدم در انتخاب دوخ اینقدر بد سلیقه باشه؟ البته ماریلا تقصیری نداره، چون این اولین دفعه بود که برای دختر کوچولو یتیم لباس میدوخت. خوشبختانه میتونم تصور کنم که یه لباس به سفیدی برفی با دامن چیندار و آستین پفی و یقه توری. صبح بخیر. ماریلا هنوز سرت درد میکنه؟ بله اما تو نگران نباش، من گاهی این سردرد رو دارم. آنه احتمالاً امروز باید خودت تنها به کلیسا بری. دلم میخواست به خاطر اینکه امروز روز اولتی خودم باهات میومدم، اما حالم اصلا خوب نیست. تو چی ماتیو؟ میدونه من ماتیو اینقدر کار داره که فکر نمی کنم بتونه همراهت بیاد. منم خودم سال هاست که با همسایمون خانم لیند میرم. همینطوره، اما به نظر من ما نباید آنها رو تنها بفرستیم. حالا کارم یه خورده بمونه اتفاق خاصی نمیفته. ماتیو هرچی بیشتر میگذره من بیشتر از حرفای تو تعجب میکنم. آنه باید یاد بگیره مثل دخترای دیگه تنهایی بره کلیسا. باشه، با وجود اینکه یه کمی میترسم ولی خودم تنهایی میرم. شاید بتونم اونجا برای خودم چند تا دوست پیدا کنم. حالت خیلی بده؟ اوه چقدر بهت میاد. بیا اینم یه سنت برای صندوق صدقه. راستی تو میتونی با خانم لیند بری. اون معمولاً پایین جاده منتظر من میسته. خواهش میکنم قول بده دختر خوبی باشی و به مردم خیره نشی و جوابای ناخوشایندم ندی. وای داشت یادم میرفت آنه، توی اتاق نشیمن روی میزی جعبه هست و توی اون جعبه یه کلاه هست که من تازه برات خریدم. یه کلاه؟
پس ماریلا کجاست؟ اون دیروز به من تاکید کرد که امروز به موقع بیام، چون امروز اولین روز آن است. صبح بخیر. اجازه میدین منم همراه شما بیام؟ با کمال میل. خیلی ممنون. خب تموم شد. خیلی بهتر شد. بدون این گلای صحرایی قشنگ نبود. حالا که دیر شده باید خودم رو سریع برسونم پیش خانم لیند. خانم لیند، من آنه هستم. متاسفانه یه کمی دیر شد. نگاه کنی. فکر میکنم این همون دختر کوچولویه که کاتربرتا آوردن. اون قبلا تو یتیم خونه بوده. موی قرمزشو دیدی؟ میگن خیلی بد تربیت شده. به قدر همینه که خانم ریچل لیند من راحت کرده. چقدر بده بچه با بزرگترش اینطوری رفتار کنه. پس هم بد اخلاقه هم بیریخته. چری بوت میگه اون با درخت‌ها و کلاه حرف میزنه. ممکنه دیوونه باشه؟ دیگه ممکنه نداره. از کلاهش پیداست. ککمکاشو دیدی؟ آره معلومه که دیدم. شبیه مرغ ماست. خدایا سپاس تو را که به ما سلامتی عنایت فرموده ای تا بتوانیم در این روز به درگاه تو شاکر باشیم و از تو بخواهیم ما را به راه راست هدایت کنیم و با کرم و بخشش خود گناهان ما را ببخشید. بلندتر میگفتی که بشنوه. خدایا امید همه ما تو هستی. این تو هستی که به ما زندگی عنایت کرده ای. ما به اراده و خواست تو پا به این جهان گذاشته ایم و به اراده و خواست تو از این جهان خواهیم رفت. خدایا ما را قرین رحمت خود بفرما. خدایا بندگان پاکت را که در راه فرستادگان تو گام برداشته اند مقبول درگاه خیش بگردان. خدایا دعای خیر پدر و مادر را بدرقی راه ما کن. سپاس تو را ای خدای بزرگ. سپاس تو را که این همه نعمت بخشیدی. سپاس تو را که زمین و آسمان را آفریدی.
آنه برای اولین بار به مدرسه روز یکشنبه رفت و برای تمام نعمتهایی که خداوند عنایت کرده بود به درگاه شکرگزاری کرد. پس از مراسم شکرگزاری آنه با ادب و متانت به سوال دیگران جواب داد. تو بلدی غذا بپزی؟ خیاطی چی؟ بله اما فقط یه خورده. جوراب رو فو کردن چطور؟ پس تو فقط خوردن بلدی. خواهر بزرگی من همه کار بلده. من سعی خواهم کرد همه چیز رو بیاموزم، همان گونه که تا کنون آموختم. ای گلهای زیبای صحرایی، به من رخصت دهید تا شما را که زینت بخش روح و جان بودید به این آب آبی رنگ بسپارم و در آینه آب به شما نظاره کنم و سپس با تنهای خیش راه خانه را پیش گیرم. خانه‌ای که به من محبت بخشیده است. حالت چطوره بونی؟ من نبودم حوصله‌ات سر رفته بود. آنه تو اینجایی؟ ماریلا سردردت بهتر شد؟ بله. از مدرسه یکشنبه خوشت اومد؟ از مدرسه بله، ولی از بعضیا خیر. آن شرلی، من تمام اون چیزایی رو که گفته بودی انجام دادم. در ضمن خانم ریچلین منتظر من نشد، من تنهایی رفتم کلیسا. همه دخترها به من خیره شده بودن و حسودی میکردن. آقای بلن یه دعای خیلی خوب خوند، ولی چون من خسته بودم داشت خوابم میبرد. من از کنار پنجره میتونستم اون دور رو تماشا کنم. یه دریاچه خیلی آروم قشنگ اونجا بود. دلم میخواست ساعتها اونجا بشینم و به بازی ماهی‌های توی آب نگاه کنم و خیلی چیزا رو مجسم کنم. منظورت اینه که تو اصلا با دقت گوش ندادی و همش از پنجره بیرون رو نگاه کردی؟ نه من اینو نگفتم. منظورم این بود که بعد از دعای آقای بی شروع کردم به تماشای زیبایی‌های بیرون. اون وقت به نظر مثل که نور خورشید روی برگای سبز رنگ طلایی پاشیده و روی آب دریاچه دونه‌های نور مثل شاخه‌های به هم پیچیده در پیچ و تاب بودن. خلاصه همه جا می‌درخشید. منم گفتم سپاس تو رو ای خدا، سپاس تو رو که زمین و آسمان رو آفریده ای. امیدوارم حداقل بلند بلند نگفته باشی. نه فکر کنم فقط پچ پچ کردم. تو نباید نگران باشی، من خیلی مؤدب بودم. خب این از کلیسا. مدرسه یکشنبه چطور بود؟ اونجا دخترای زیاد دیگه هم بودن و آستین لباسای همشون پفی بود. منم سعی کردم تصور کنم آستینای لباسم پفیه، اما نتونستم. تو میدونی چرا نتونستم؟ من وقتی توی اتاقم خیلی راحت میتونم همه چیزایی رو که میخوام مجسم کنم، اما اونجا میون اون دخترها که آستین لباسشون پفی بود هرگز موفق نشدم. اما من از تو توقع داشتم به جای اینکه به آستین پفی فکر بکنی به چیزای بهتری فکر میکردی. بله درسته. خانم راجز واقعا سوالای زیادی از من کرد و من همه رو جواب دادم. اصلا فکر نمیکردم انقدر سوال بکنه، ولی اون هی سوال کرد و منم به همشون جواب دادم. سلام آنه. سلام مچو. خب چطور بود؟ دوستی پیدا کردی؟ نه امکانش نبود. چطور نبود؟ مگه امروز صبح تصمیم نگرفته بودی دوست پیدا کنی؟ ولی موفق نشدم. چیزی که نیست ممکنه بشه. دوست خوب به این زودیا پیدا نمیشه. بله درسته. در این مورد باید بگم حق با متیوه. دوست واقعی پیدا کردن کار ساده ای نیست. خدای بزرگ فضول محله داره میاد. متیو بهتره من برم توی اتاقم. ماریلا شنیدم امروز باز سردرد داشتی. بله، ولی الان حالم خیلی بهتره. بفرمایید تو.
اومدم بهت بگم آنه امروز منو واقعا غافلگیر کرد. اصلا باورم نمیشه که تو این مدت کوتاه این همه چیز یادش من یادش بدم؟ از آنه خطایی سر زده؟ تمام کلاش پر بود از گلای صحرایی رنگارنگ. من جا خوردم وقتی اینطوری اومد توی کلیسا. درست شبیه بچه‌هایی شده بود که تو عید پاک لباس میپوشن. آنه تو روی کلاهت گل گذاشته بودی؟ بله، با وجودی که میدونم رنگ زرد و صورتی زیاد به من نمیاد. لطفاً سعی نکن موضوع رو عوض کنی. منظور خانم لیند رنگ گلا نیست. منظورش اینه که تو گل روی کلاهت گذاشته بودی. درسته؟ من نمیفهمم این بعدی که آدم رو کلاش گل گذاشته باشه یا اینکه گل زیر پاش له کرده باشه. تازه خیلی از دخترها روی لباسشون گل گذاشته بودن. این یه نوع احترامه. نمیتونی تصور کنی حالا چه اتفاقی میفته. همه پشت سرت حرف میزنن، فکر میکنن من مخصوصا تو رو اینطوری تربیت کردم و این اصلا در شأن من نیست. تو باید خیلی ممنون باشی از اینکه خانم لیند اومده اینجا اینا رو به من میگه. تو روستای کوچیکی مثل کمدی جلوی دهن مردم رو نمیشه گرفت. منو ببخش ماریل، من واقعا متاسفم. من چطوری باید میفهمیدم این کار بدیه. خیلی از دخترها گل مصنوعی روی کلاشون بود. خب منم از گل روزای وحشی و گلای صحرایی خوشم اومد و فکر کردم رو کلام قشنگ میشم. من میخواستم مردم از من خوششون بیاد و در مورد من حرفای خوب بزنن. دلم میخواست که باعث سرافرازی تو بشم، ولی حالا باعث شرمساری تو شد. من واقعا متاسفم که اینطور شده. شاید بهتر باشه که تو منو بفرستی یتیم خونه. البته این کار ممکنه منو بکشه، چون نمیدونم میتونم تحمل کنم یا نه. من هنوزم همونطور لاغر و رنگ پریده و بی‌خاصیتم. نه خواهش میکنم منو نفرست یتیم خونه. واقعا بس کن آنه. این پرت و پلاها چیه که داری میگی؟ تو فکر میکنی من به خاطر یک کلاه و یک گل میفرستمت یتیم خونه؟ آنه صبر کن. ماریلا، دیروز جری بوت به من گفت دیانا باری فردا بر میگرده. نمیخوای به آنه بگی؟ شاید از شنیدنش خوشحال بشه. تو قول دادی در تربیت آنه خودتو قاطی نکنی. آره میدونم، ولی فکر میکنم دیانا باری و آنه میتونن دوستان خوبی برای هم باشن. وقت با من نامهربانی می کند. گاه پیش می روندم، گاه پس می کشدم. من که دلی صاف همچو آینه دارم، چگونه می توانم شما را برنجانم و در خلوت دلم شرمسار باشم. من زاده نشدم پیرامونم را بیازارم. من دوست دارم به هر کجا که می روم کوله باری از محبت به همراه داشته باشم. سرافرازی شما سربلندی من خواهد بود. سرانجام روز بعد لحظه ای رو که آنه در انتظارش بود فرا رسید. ملاقات دیانا باری با آنه گویای یک دوستی صادقانه بود. اجازه بدید بقیه داستان رو در روزهای آینده براتون تعریف کنم.